این نکته هست بفرمایید اگه نه بگم امروز برنامه چیه. نکته‌ای به نظر نمیاد باشه. خب امروز برنامه اینه که یه فیلم با هم ببینیم، یه سخنرانی رو در حقیقت با هم ببینیم. این یه سخنرانی در مورد یک مسئله‌ای که یه مسئله بندیتی که حالا چند سال کم کم حلش کردن. مسئله اینه که شما فرض کنین که ببین مسئله بندیت چیه؟ مسئله مالتی آرم بندیت اینه که شما چند تا دسته دارین و هر دسته‌تون چند تا دسته دارین، هر دفعه میتونین یکی از دسته ها رو بکشین و این دلتون میخواد مثلا مجموع سودتون رو زیاد کنین، یه معیاری هم میذارین برای بررسی میزان سود، مثلا رگتون میزان معیار واسه اینکه چقدر خوبیم و سعی می‌کنیم رگرت رو کم کنیم. خب پس یه سری دسته داریم، می‌کنیم یه سودی داره، می‌خوایم یه جوری با یه استراتژی این دسته ها رو بکشیم که رگرتمون کم باشه، این نسبت به بهترین دسته رفتار خوبی حالا انجام بدیم هر چقدر میتونیم. این همونطوری که میدونین این مسئله بندیت یه نسخه دشمنانه داره که همون نسخه‌شه که گفتیم و حالا یه مقدار نامه صحبت کردیم، یه مقدار براش الگوریتم دادیم و تحلیل کردیم بعضی از الگوریتم‌ها رو. یه نسخه تصادفی داره. نسخه تصادفیش توش اینطوریه که هر دسته‌ای از یه توزیعی سودش رو تولید میکنه، ولی ما این توضیح رو نمیدونیم چیه. مثلا یه فرضایی در موردش داریم ولی خود توضیح به طور دقیق نمیدونیم. مثلا فرض کنیم میدونیم یه توضیح گوسی، پارامترش رو نمیدونیم، یا مثلا میدونیم یه توضیح برنولیه ولی نمیدونیم اون پارامتر برنولی چیه. خب پس مثلا فرض کنیم تو این حالتی که امروز این سخنرانی که میبینیم این شکلیه، یه مسئله بندیت تصادفی داریم، یعنی یه سری دسته داریم، هر کدوم از دسته ها با یه توضیح برنولی به شما 1 یا 0 میدن که اون مقدار سوده و شما میخواین که با یه استراتژی این دسته ها رو بکشین که مجموعاً رگرتتون نسبت به یه نفری که یه دسته رو فقط میکشه، بهترین دسته رو میکشه، امید رگرتتون خلاصه کم بشه. یعنی چی؟ یعنی امید سودتون منهای امید سود اون کسی که بهترین دسته رو میکشه کم بشه. حالا یا برعکس بعد اینجوری بگیم، بعد بگیم امید سود کسی که بهترین دسته رو میکشه منهای امید سود شما کم بشه. هدفمون اینه، خلاص هدفمون اینه که یه همچین راهی بدیم. یه الگوریتم خیلی کلاسیکی برای این وجود داره که خیلی جواب خوبی میده، بهش میگن الگوریتم آپر کانفیدنس باند. میگه که آقا وقتی یه سری دسته داری، شما تا حالا در هر لحظه از زمان از دسته های تجربه‌ای در مجموع کسب کردی دیگه. میتونی یه تخمینی بزنی که حدس بزنی، مثلا من این دسته رو من 100 بار کشیدم این نتایج اومده. میتونم یه میدونم هم که برنولیه، پارامترش رو نمیدونم، میتونم یه تخمینی بزنم از اون پارامتر برنولی دسته و بر اساس تخمینایی که از دسته های مختلف دارم دوباره تصمیم بگیرم که چیکار کنم. و خب شاید بدیهی ترین تصمیمی که میشه گرفت اینه که من دسته‌ای انتخاب کنم که بهترین تخمین رو براش زدم دیگه. مثلا فرض کن 5 تا دسته دارم، یه دسته هست که تخمین من برای اون احتمال اینکه یک بیادش از همه بیشتره، خب مثلا اون انتخاب کنم. این مشکلش چیه؟ مشکلش اینه که شما اکسپلوریشن دیگه نخواهید داشت دیگه. در نتیجه اگه یه مقدار اول کار گول بخورین، همونجوری تو روی یه دسته سرمایه گذاری میکنین و دسته‌های بهتر دیگه نمیبینین که تخمینتون بروز بشه، بهتر بشه از میزان خوبیش. در نتیجه الگوریتم خوبی که ما الان میشناسیم الگوریتمیه که سعی کنه یک تخمینی از هر دسته‌ای بزنه تا با توجه به تجربیاتی که الان داره یک یه بازه تخمینی برای به جای اینکه یک عدد تخمینی انتخاب کنه، یک بازه تخمینی برای اون پارامتر خوبی هر دسته پیدا کنه و بر اساس کرانه بالای اون بازه ها دستش رو انتخاب کنه. در نتیجه شما وقتی یه دسته یا خیلی کم تر کشیدین، این بازه اطمینان طورش بزرگتره و چون بازه اطمینان طورش بزرگتره، شما بر اساس کرانه بالای بازه ها اگه انتخاب کنین، دسته که کمتر کشیدین یه مقداری به سمتش بایاس دارین که اون انتخاب کنین و اینطوری یه اکسپلوریشنی در
مغز الگوریتمتون اضافه میشه. خب الگوریتم UCBه. خب میشه نشون داد که این الگوریتم خوب کار میکنه و رگرت کمی داره. یه نسخه دیگه هم هست که یه مقداری اندکی فرق میکنه و مثلا اندکی هم کرانش بهتره. این توضیحات رو من دادم که بگم این سخنرانی در مورد چیه. حالا در خود سخنرانی هم البته در مورد این چیزا هم صحبت خواهد کرد. ولی به هر حال پس مسئله‌مون چی بود؟ مسئله‌مون این بود که یک سری دسته داریم و می‌خوایم یه سری دسته داریم، هر دفعه یه دونه‌شو می‌کشیم و به اون یه سودی میده که این سودش از یه توزیع برنولی میاد که اون پارامترها رو ما نمیدونیم و می‌خوایم رفتار خوبی انجام بدیم. این مسئله کلاسیک مالتی آرم بندیته. حالا فرض کنیم که به جای اینکه یه نفر باشیم چند نفر این کار رو انجام بدن. یعنی به جای اینکه من تک نفری میخوام برم با دسته‌های مختلف بازی کنم و یه مقدار سود ببرم و خودم مقایسه کنم با بهترین دسته، به جای این فرض کنیم چند نفرن که چند نفر رو میفرستیم این دسته ها رو یه جوری بهشون میگیم چه جوری دسته‌های استراتژی میخوایم انتخاب کنیم که چه جوری این دسته ها رو بکشیم، این چند نفر چند تا ایجنت بفرستیم اونا این کار رو بکنن و از تجمیع اطلاعات همزمان دارن یه کاری میکنن، یه اطلاعاتی هم رد و بدل کنن که در مجموع رگرتمون نسبت به دسته بهینه کم باشه. خب این خیلی با مسئله اول به نظر میاد فرق نمیکنه دیگه. از چند تا جنبه ممکنه فرق بکنه. فقط یه جنبهش اینه که خب ما ممکنه توی یه زمان چند تا ایجنت مختلف بتونن یه دسته رو بکشن. حالا توضیح هم میده که اینو چجوری مدل میکنه توی فیلم میبینیم و یعنی همزمان بکشن. در اینجا شما نمیتونید بر اساس رگرت مثلا اینجوری اگه تی تا زمان داشته باشین و کا تا ایجنت داشته باشین و n تا ایجنت داشته باشین، وقت شما موقع مثلا این n تا تصمیم خلاصه باید بر اساس مراحل قبل بگیرین. از این مرحله هیچ اطلاعاتی ندارین. n تا تصمیم بگیرین بعد همه n تا نتیجه میگیرین تا میری مرحله بعد. خب ولی مسئله‌ای که حالا امروز فیلم سخنرانیشو می‌بینیم در موردش صحبت میشه این نیست. مسئله اینه که این ایجنت ها قدرت کامیونیکیشنشون کمه. یعنی خیلی نمیتونن با هم ارتباط برقرار کنن. انگار یه گرافی وجود داره و فقط روی اون گراف میتونن ارتباط برقرار کنن. هر کی مقدار اندکی اطلاعات میتونه به یه نفر دیگه ارسال کنه. و میخوام ببینیم تو این شرایط چی میتونیم بازم رگرت خوبی به دست بیاریم یا نه. این مسئله امروز. خب من میخوام الان اگه نکته هست، سوالی هست، نکته هست بفرمایید، وگرنه میخوام این فیلمش رو پخش کنم که با هم ببینیم. نکته هست؟ صورت مسئله معلومه نه؟ این سخنرانی هم بکنم حدود 1 ماه پیش بوده. خیلی خوب بفرمایید آقای داینت. سلام استاد، خسته نباشید. سلام علیکم. فرمودین که رگرت رو چجوری تعریف کردین برای برای ایجنت ها؟ بله یعنی در مورد جدا این صحبت جمعشون میکنه. میگه الان ما جمع میکنیم. فرض کن ایجنت ها با هم دوستن. الان جمع میکنیم میگه مدل‌های دیگه هم میتونه باشه. خیلی ممنون. حالا اینا رو میبینیم. من اینا رو یعنی همه این چیزایی که گفتم و توضیح میده. یه مقدار سخنرانی هم سعی کرده برای کسایی بگه که بندیت بلد نیستن و کلا هم بندیت تصادفیه. درنچه برای این من فکر کردم شاید بد نباشه مثلا این سخنرانی ببینیم. قسمت مقدماتیش هم شاید براتون جالب باشه. مدل کردن مسئلهش شاید براتون جالب باشه. خیلی در مورد اثبات و اینا صحبت نمی‌کنه طبیعتاً، ولی خب طبیعتاً اینم فکر می‌کنم مناسب‌تر باشه، چون وگرنه خیلی جزئیاتی می‌داشت که جلسه خیلی تکنیکالی می‌شد. بچه‌ها امیدوارم مناسب باشه. حالا من می‌خوام فیلمو پخش کنم و من بلد نیستم که اینجا آپلود کردم فیلمو تو این VC، ولی تو این چه مجازی شریف، ولی من فکر می‌کنم اگه اونجوری پخش کنم زیرنویس نمیتونم نشون بدم. فکر می‌کنم زیرنویس خیلی کمک بکنه به شما دوستان برای فهمیدن لهجه این دوستمون. در نتیجه من فکر می‌کنم من اینجوری سعی کنم پخش کنم و ببینم اگه
اینترنت ها میکشه، همین من پخش کنم و از رو پخش من ببینین شما، و اگه مشکلی بود فقط به من بگین که یه فکری به حالش بکنیم. بله تیکه تیکه پخش میکنم، در مورد صحبت میکنم و اگه سوالم داشتین همونجا بپرسین. مثلا خودم رو قطع کنم چجوری؟ خیلی خب من الان اینو میذارم پخش، زیرنویس هم داره که امیدوارم کمک کنه به اینکه راحت تر بفهمیم. خیلی خب این قسمت یه قسمت معرفی داره که طرف معرفی میکنه، ولش کنیم به نظر من، چون وقت کمه ولش کنیم وگرنه اونم جالب. اول سخنش خب اینجا شروع میکنم. So I'll be speaking about a few joint papers of ours. And I'll assume very little prior knowledge. I don't assume that you know about multi-arm bandits, and I will. هندی حرف نمیزنه ولی خب بالاخره یه مقدار لهجه هندی داره. ولی زیرنویسش هندی نیست. حتی زیرنویسش یه مقدار خطا داره ولی فکر کنم متوجه بشین. And do feel free if you have questions to unmute yourselves and ask at any time, or if you type it in the chat box, which I said here. Okay, so this is the plan of my talk. I'll start with some motivation, and like I said, I don't assume you're familiar with multi-arm bandits, so I'll give some preliminaries on them in the single agent case, which is the classical setting. And then I'll move on to the multi-agent version of the problem. Present our main results and give only the prefaced outline of the proofs, just some of the ideas that go into the proofs, and skip all the coding details. Okay, so here's the problem that we want to look at. Say you have someone special visiting you and you want to take them to the best restaurant in your city and you want to find out which one it is. The only way to be sure is to go to all of them yourself and try them all out, but that's too expensive in both time and money. So what you would normally do is maybe try a few, but also ask your friends. And that's roughly what the kind of setting we are thinking about. But for this approach of asking your friends to help you identify the best restaurant, there have to be some simplifying assumptions. And in this context, that means that there is one ranking of restaurants on which everyone agrees. And this is, of course, unrealistic. People have different preferences. Some like Italian, some like Chinese, and they won't agree on which is the best. Okay, so that could be an extension of the kind of problems we are looking at, but in the simplest setting, we assume that's not the case. Then secondly, even assuming that there is a ranking, restaurants are not perfectly consistent. Every time you visit them, you may not get the same ranking, but again, we assume that there is some numerical measure of quality you can associate with the restaurant, and then every time you visit it, you observe a random variable with this distribution. So you get a random numerical score. بله دکتر چی می‌خواستین؟ من اجازه داشتم. چی می‌خواستین بگین؟ سلام. این داشت تعریف صورت مسئلهشون میگفت. من دو تا صورت مسئله مربوط به ذهنم رسید. یکی اینکه استادا رستورانان و دانشجوها میخوان استادا رو رنگ کنن، هر دانشجویی یه سری استاد رو باشون درس برمیداره و اینا. یکیش هم برعکس، فرض کنید که سیستم یعنی نهایتا دانشگاه میخواد به رنکینگ از دانشجوها برسه، هر استادی یه تعداد محدودی دانشجو رو میبینه و بهشون نمره میده و مرتب میکنه. بله خیلی جالبه راست میگی. شاید این با این انگیزه با دقت بیشتری بتونیم به کار کنیم. And the mean of this is the quality measure. And again, maybe mean is not the
appropriate measure. Maybe you want the 90th percentile of, you want to be 99% sure that you get something good, etc. So there are other things you could look at, but then that could just be functional of the quality. So it all, quite often we can reduce it to just looking at the mean. And the goal then is to ask whether there's some simple and decentralized mechanism for us to identify the best restaurant by somehow combining information from different people. Okay. خب من یه بار سوال دوباره توضیح بدم. سوال اینه، این مثالی که زده میگه که شما یه سری دوستاتون رو میخواین بفرستین که رستوران‌های مختلف و غذاشون رو مزه کنن، بگن کدوم رستوران خوبه و میخواین در نهایت مثلا یه نفری رو در مجموع مثلا میخواین غذای خوبی، مجموع غذایی که میخورین خوب باشه. این یه همچین مسئله. یا میخواین بهترین غذا رو در مجموع پیدا کنین، کدوم رستوران بهترین غذا رو تولید میکنه. این مسئله‌ای که گفت الان اینه. میگه خب بعد فرض کنین همه طریقاشون مثل همه و فرض کنین هر دفعه که یه نفر میره رستوران غذا میخوره، خب رستوران همیشه غذاش مثل هم نیست، خب غذاش فرق میکنه هر دفعه، ولی خب یه توزیع ثابتی داره. هر دفعه یه نفر میره یه رستوران غذا میخوره، از اون توزیع انگار یه نمونه میگیره و غذاشو میگیره. و سوال اینه که خب چیکار کنه؟ Okay, and that was maybe a toy example, something that has greater monetary significance is display ads on websites. So in response to search terms, websites decide which ads to display, and based on click-through, the revenue they earn depends on how much users click through on these ads. And so it's important for them to decide which ads to display. And somehow, again, they are learning what's the best ad to display for a given search term by presenting some ads to users of the website and recording what the users are doing. Now, the number of potential ads is obviously very large. And typically, also, if you have a major website like BBC or CNN, it won't be hosted in one place. It will be hosted in a huge number of locations. And then each of these servers might take measurements independently. And it's not impossible. You could combine all this information at some centralized location and make decisions. But what we are looking at is, do you have to do that, or could you do almost as well with much less information sharing in a more decentralized way? خب این سوالم اینه که میگه که یه سری سرور داریم، یه سری فراوانی هم تبلیغ وجود داره. هر سروری یه تبلیغات، هر دفعه که یه نفر مثلا مراجعه میکنه یا یه چیزی سرچ میکنه، میتونه یه تبلیغ رو نشون بده و یه مقداری از کلیک مردم سود میبره و خب این اطلاعات هم کسب میکنه که روی این تبلیغ که من نشون دادم مثلا کلیک شد یا نشد. و دلمون میخواد ببینیم که میشه با اطلاعات جابجا کردن اطلاعات کمی بین سرورها تبلیغات خوبی نشون بدیم و مجموعاً مثلا سود خوبی ببریم یا رگرتمون رو کم کنیم. مثل همون قبلی است دیگه، داره میگه یه کاربرد دیگه چیه. حالا چند تا کاربرد دیگه هم در ادامه میگه. So that's another example. And then, okay, there can be plenty more examples you can think of, such as how do you choose the best way to commute to work, or what brand of TV or some other consumer good do you want to buy. And in all these in these contexts, at least, there are two kinds of questions you could ask. One is, how do you make optimal decisions? And this is the kind of question that, say, people working in operations research would be interested in. But another question is, how do agents actually make decisions? So how do agents decide which consumer good to purchase?
And that might be something that economists or people in marketing might be more interested in. But that's not the type of question I'm going to talk about today. It's more how to make optimal decisions that I'm going to talk about. With those preliminaries. بس اولا که من وقتی از رو پنجره میرم این آپدیت نمیشه زیر مثلا نباید یادم باشه که از پنجره بمونم. ولی این مسئله‌ای که گفت که آدما مثلا فرض کنین که میخواین از یه جایی برین یه جای دیگه، مثلا ببینیم بهترین مسیر کدومه. این هم خیلی شبیهشه دیگه که مثلا هر یه سری آدم یه سری ماشین دارین، میخواین ماشینا رو پخش کنین تو شهر از مسیرهای مختلف برن و خب هر کدوم که میرن یه موقع ترافیک تحمل میکنن، ولی در مجموع بفهمیم بهترین مسیر کدومه. در مجموع ترافیک که مثلا تا زمان تی تحمل میکنین کم باشه. یه مقدار این ایجنت‌های ماشین‌های مختلفی که تو شهر میفرستی از مسیرهای مختلف برن، هر کدوم یه مقداری اطلاعات کسب میکنن، یه مقدار خب هزینه میدن به خاطر ترافیک دیگه. اینا مسئله واقعی با نمکیه خلاص. بعدش حالا این مالتی آرم بندیت رو توضیح میده تو حالت تصادفی. اگه سوالی در مورد صورت سوال دارین بپرسین، ولی هنوز صورت سوال دقیق تعریف نکرده. در مورد کلیت سوال، انگیزه سوال رو بیشتر گفته. بفرمایید مثلا. حالا سوال دقیق میگه چیه؟ این متوجه مسئله نشدم. چی ماشینا رو میفرسته؟ ماشینا اون بکنیم ماشینا رو همینطوری به عنوان ایده رو هوا گفتن. اون مسئله رستوران رو فهمیدین؟ که مشتری ها میرن رستوران ها غذا میخورن مختلف. نه شما میخوای مثلا بهترین رستوران رو پیدا کنی، یه سری دوستاتو میفرستی رستوران مختلف تست کنن، در مجموع میخوای خیلی مجموع غذایی که مثلا میخورین خوب باشه، یا مثلا رستوران خوب پیدا کنی. ولی خب هر دفعه یه نفر به رستوران غذا میخوره، خود مقدار خوبی رستوران نمیفهمه. یه توضیح میاد خوبی غذای رستوران. هر موقع که ما اون غذا رو میخوریم نمیفهمیم خوبه یا بده چجوری. نه میگه مثلا شما میری یه رستوران یه بار غذا سفارش میدی، مثلا چه کباب سفارش میدی، این دفعه کبابش چیه و دفعه بعد کبابش خوب باشه یا نه، اینا حتما مساوی نیست. خب ولی یه توضیحی داره، مثلا این رستوران متوسطاً به امید کباباش بهتر از اون یکی رستوران. اینو داریم، این توضیح رو داریم؟ نداریم دیگه، داشتیم که خب میرفتیم بهترین رستوران. این توضیح رستوران رو نداریم. نه. چی می‌بینیم وقتی یه رستوران رفتیم غذا خوردیم؟ چی رو می‌فهمیم؟ می‌فهمیم که این یه دونه غذایی که خوردیم چقدر خوب بود. خوبی اندازش مشخصه یعنی. آره مثلا فرض کنید حالا الان آخه مدلش رو که دقیق نگفته. مدلش رو دقیق بگه اینا مشخص میشه. ولی مثلا حالا مثالی که الان در مورد تو این ارائه در مورد صحبت نمی‌کنه میتونست این باشه که خوبیش یه عدد باشه، مثلا بین 0 و 1 مثلا، یا یه عدد باشه بین منهای بی‌نهایت تا مثبت بی‌نهایت. بعد با یه دونه آدم نه، ولی با چند تا بهترین رستوران رو می‌خوام پیدا کنیم. آره دیگه، یعنی با یه دونه آدم هم ندارن اینا که میرن غذا میخورن. چرا دیگه یه اونم می‌خوایم محدود کنیم که یه مقداری اطلاعات اینا میتونن به هم بفرستن. بعد ماشینو چی؟ ماشینو فرمودین چی؟ میگن ازده ها میشن وای، مزه ها میشن ایکس. در حقیقت ما معمولا ایکس سود رو با ایکس نشون میدادیم، ضرر رو با وای. ماشینا رو ولش کنیم، ماشینا رو همینطور رو هوا گفتم. آره نه همینه، ولی رو هوا گفتم. حالا هم مسئله‌شو درست تعریف کنه، باز اگه اونجا سوالی بود بپرسیم. خیلی حالا داره خود بندیت رو تعریف می‌کنه، بندیت تصادفی. Let's start with the classical multi-arm bandit problem, which looks at these types of questions. So you have a certain number of actions to choose from. So which of these ads to display on a website, for instance? These are your possible actions. We call them arms in this literature. The term comes from slot machines, which are also called multi-arm bandits in casinos. And you can pull one of these arms and you might get a pay. You have to pay in some money into a slot. You get a payoff when you pull an arm, usually zero, sometimes a big amount. And possibly the arms have different payoffs and you don't know.
And so you have to figure it out. Time's going to be discrete, and every time you play an arm, you get a reward, which we denote by XIT for the reward on the ith arm at time step t. And we are going to make fairly standard assumptions that the reward sequence on any arm is an IID sequence, independent and identically distributed sequence of random variables. And on distinct arms, these are mutually independent. Also, we might like to associate such a random variable with every arm and every time step. What is observed is only what happens when you play an arm. If you choose a certain route between your home and work, you only observe how long it took you to commute along that. You don't observe what happened if you had done something else. So this is the setting, and then the agent has to decide which arm to play in each time step. And that decision can only be based on past choices and observed rewards. Okay, and what's the objective? What's the agent trying to do? They are trying to maximize their reward, but we can restate that in a certain other way. We can say that they are trying to minimize their regret, and the regret is the difference between the reward they would have obtained if they had played the best arm in every time step, the expected reward they would have obtained, and the expected reward on the arm they actually played. So we are looking at a static policy of always playing one arm, the best arm, and comparing that static policy with the dynamic policy of playing different arms at different time steps, but we are only looking at expectations. And the goal is, loosely speaking, to minimize the long-run regret. You might either have a fixed time horizon over which you're trying to minimize, or you're trying to minimize somehow simultaneously over all time horizons. So Ganesh, just a quick question on that. So the assumption is that if you have a network of many agents and each of them playing, the regret would basically be the sum of the regrets of all the agents together. Also, so you're just looking at one typical agent. For now, I'm still talking about the classical single agent setting. I'll come to the multi-agent setting, but yeah, basically, okay, so there you could either look at the sum, or you could look at what happens for a particular agent, but I'll come to that later. Sure, sorry, I thought we were talking about that. Yeah, no. We are still in the very simple single agent setting. Maybe everybody knows that, in which case, sorry for going so slowly. No, that's fine. I think it's good to have that. It's good. It's always good. Assuming that knowledge, yeah. Okay, so what I want to emphasize is that that this kind of problem involves a trade-off between exploration and exploitation. And what do I mean by that? So initially, you know nothing. You might try each arm 10 times and then decide forever to play the best thing you have seen so far. But that would be a terrible strategy, because a certain suboptimal arm might just purely by chance have given you a better performance initially, and then you'll end up playing that forever. So there should never be a time when you stop exploring and exploit what you think is the best arm. But equally, you can't say, I'm going to give a budget of 10% to exploration, because as time goes on, you become more and more certain about the payoffs on the different arms. And so you want to progressively reduce the budget for exploration over time. So these are somewhat intuitive ideas, and the question is, what's optimal between fixed total budget for exploration and fixed fractional budget for exploration, etc.
And the other thing I want to emphasize is that regret is defined with respect to expected reward and not sample path reward. And the reasoning behind this is, okay, the sample path reward is just fluctuating due to randomness. You can't possibly optimize this because you don't know, even if you knew which was the best arm, you don't know just by chance whether some other arm is going to do better in the next round. So you can only optimize the expectation, and so it's fair to define regret only with respect to expectations. Okay, so that's the problem formulation in the single agent setting. And I want to say what is already known in this setting so that we can compare it with what happens in the multi-agent setting. امیدوارم که این بندیت تصادفی رو الان فهمیده باشین دیگه چیه. یعنی منم یه بار توضیح دادم، ایشونم یه بار توضیح دادم دیگه، که مسئله اینه که یه سری دسته داریم، هر دسته‌ای، حالا بزنیم پس اینو بگه بعد از این. So we are going to, in this talk, just look at the simplest case of Bernoulli rewards. That means that it's like a coin toss, heads or tails. You get $1 if it's heads, and nothing if it's tails. But the coins have different probabilities of coming up heads. Dice coin comes up heads with probability μi. For notational convenience, we order the arms in terms of decreasing mean reward. Mu1 is going to be the best probability of success, and we'll denote the gap between the best and the second best by delta. And the regret, as I said, is the best mean reward you could get in capital T time steps by always playing the best arm, less what you actually played. So if you played arm IT in the T time step, your mean reward is mu sub IT, and this is your cumulative mean reward, and the gap is the regret. خب من دوباره اینو بگم، میگه که مالتی آرم بندیت تصادفی اینطوریه، یه سری دسته داریم، مثلا فرض کنین کاتا دسته داریم، هر کدوم حالا توی مدل ساده دسته آیوم مقدار سودی که به شما میده از این متغیر برنولی با پارامتر میو آی میاد، ایکس آی از برنولی با میو آی میاد و ما نمیدونیم که این میو آی یا چند یا کدوم دسته میو آیش بهتره، میخوایم اونا رو پیدا کنیم. خب حالا یه شماره گذاری هم تو ذهن اون کسی که همه چی رو میدونه دانای کل هست، میگه که فرض کنین اون بهترین اسمش رو میذاریم میو 1، بعدی رو میذاریم میو 2، چیزشو یعنی اسمش رو میذاریم 1 و چیزش و پارامترش از میو 1، بعدیش از میو 2 و همینجوری الی آخر. فرض بکنیم میو 1 کوچیک‌تر از 1 و میو 1 و میو 2 یه فاصله ای دارن و ما باید در زمانهای زیادی، یعنی خلاصه این فاصله میو 1 و میو 2 خیلی مهمه. نه دسته ها سورت نیستن دیگه، چون ما نمیدونیم کدوم دسته بهتره. خب این اسم گذاری رو دانای کل میدونه، ما نمیدونیم، ما یادگیرنده نمیدونیم. اسم گذاشته دانای کل، اون که همه چی رو میدونه که اون دسته که میوش اصلا بهتر اسمش میذاره دسته اول. خب ولی ما خب نمیدونیم کدومه دیگه. ما میتونیم همینجور دسته ها رو بکشیم و یه تخمینایی از میوها داشته باشیم و احتمالاً سعی کنیم وقتمون رو بیشتر سر اون دسته‌هایی بذاریم که میوهای بهتری دارن. این اختلاف میو 1 و میو 2 چیز حساسیه، به خاطر اینکه اون چیزیه که اگه زیاد باشه، یعنی اگه اولیه خیلی بهتر از بقیه باشه، با خیلی راحت تر میتونیم تشخیصش بدیم. اگه اختلافش کم باشه، درسته که ما فرق چندانی نداره اولی دومی بکشیم، ولی خب تو زمان کم فرق نداره اولی دومی رو فرقشون نمیفهمیم. تو زمان زیاد ممکنه اشتباه کنیم این دوتا رو با هم و به خاطر اشتباهش بنظر اختلافشون زدن اون زمانهایی که دیگه تصمیم گرفتیم میو 2 رو بکشیم ضرر کنیم. مثلا این اختلاف میو 1 و میو 2 خیلی پارامتر حساسی داریم که ما چقدر خوب بتونیم جواب بدیم. مثلا میزن دلتا الگوریتمی که دارن در مورد کراناش تو دلتا خیلی وابسته است.
رگرت هم اینجوری تعریف می‌کنه که سودی که بهترین دسته میده که خب اسمش رو گذاشتیم میو یک میو تی چه سود امید سود بهترین دسته منهای اینجا نظر من که حالا منهای یعنی پیچیدگی اینجا هست ولی منهای اون دسته هایی که من تو مرحله تیم کشم میو نگه این که صدا بچه خیلی خوب این هم از این خلاصه رگرت هم یه همچین چیزی میشه تعریف کرد دیگه میو یک ضرب در تی میشه اون بهترین دسته چقدر سود میکنه میو آی تی یعنی زمان تیم هم کدوم دسته رو میکشیم میو های اینا رو هم جمع کنیم میشه ما چقدر سود میکنیم اختلاف میشه رگرت خب و حالا ادامه میدیم قبول آیه مذهبی صدا میاد الان صدا میاد ها حالا قبوله یا نه رو دیگه نمیدونیم بفرمایید استاد ببخشید این میو التی اینو ما به همون چجوری میفهمیم یعنی داخل نمیفهمیم رگرت رو نمیفهمیم اصلا الان هر دفعه که مثلا ما یه دسته ای رو میکشیم اون میو التی رو هیچی نمیفهمیم راجبش نه دیگه یه دونه مثل اینکه از یه دیستریبیوشن یه سمپل بگیریم خب سمپل بگیریم اون میو اونو میفهمیم اون سمپلمون رو داره سمپل رو میفهمیم میو دسته رو ولی نمیفهمیم درست دست شما ولی رگرت چیزیه که دوست داریم به طور تئوری مثلا ثابت کنیم مثل الگوریتم خودمون دیگه به طور تئوری میخوایم ثابت کنیم که این رگرت کمه نمیدونیم واقعا چنده که این مسئله ما کلا مسئله ما با مسئله های ما چه فرقی داره حالا اگه یه نفر باشه که داره این کارو میکنه فرقش اینه که این تصادفیه یعنی هر دسته ای از یه توزیع تصادفی میاد یه فرض میکنیم یعنی میدونیم که هر دسته یه توزیعی داره اگرچه پارامتر دسته رو نمیدونیم یعنی اون حالت دشمنانه چیز ضعیف‌تر شده آره. زور دشمن کمتره زور دشمن فقط میرسه که میوها رو عوض کنه درست دست شما دارم Okay, so two questions naturally occur once we've posed this problem. So how well could we possibly do? How small can we make the regret, and are there fundamental lower bounds on what's achievable? And the second question is, okay, given that something is achievable, is it possible to do so efficiently in some sense? Okay, so let's answer those. So the fundamental lower bounds were given. So this is a problem that has a long history going back to, in fact, going back even to the 1920s or 30s, I believe, in terms of algorithms. But the first formal work, theoretical work was done in the 50s, I believe, or early 60s. So I didn't check the year of this. It's late 50s or early 60s. And Lai and Robbins proved that any algorithm incurs regret up to time t, growing at least logarithmically in t. So this is the slowest regret can grow. And then there's a constant in front of the logarithm. And this comes from all the suboptimal arms. And each arm contributes this amount to the regret. So the numerator is how much worse it is than the optimal, and the denominator is a measure of distance between these two probability distributions, the Bernoulli mu1 and the Bernoulli mu(i). Yeah, and the distance is in terms of relative entropy or Kullback-Leibler divergence, which I hope you're all familiar with, and then you're also familiar. You also know that I shouldn't quite use the term distance. It's not a metric in the usual sense, but intuitively it tells us how distinguishable these two distributions are
and so how easy it is to tell them apart. Yeah, capital T is either a fixed time horizon or a rolling time horizon. So I'm looking at the total regret up to time capital T. So this is some large number. After 1,000 time steps, how many times have I got it wrong in some sense? Okay, so the prefactor is telling, in the prefactor, the numerator is telling us that if you're close to the best possible, you suffer less regret. But on the other hand, if you're close to the best possible, it's hard to tell them apart. So you end up playing this arm more often, and therefore you suffer more regret. Okay, and these are some details. We have some bounds and approximations for the Skolpak-like divergence. It's related to the arm gap and this approximation. In fact, there's an inequality that this is bigger or equal to the right-hand side, and this is a special case of Pinska's inequality, which relates the KL divergence to the total variation distance between two distributions. Okay, so this is the most classical result about multi-arm bandits in the single agent setting. I've shown it for Bernoulli random variables. This is all true for sub-Gaussian random variables as well. If you have heavier tails, there's more recent work on bounds and approximations, which I won't go into. For today, it's enough to just think about the Bernoulli case, but also to keep in mind that it's fairly easy to generalize to the sub-Gaussian case. خب دیگه این هم کل حرفی که میزنه میگه رگرت کران پایینی داریم که انقدره که اینم میگیم که لاگ تیه نسبتش به تی لاگ تیه و اینا کاری که میخوام بکنه اینه که سعی کنه این ضریب لاگ تی رو کم کنه. حالا مثلا اینجا کران پایینه دیگه، یه الگوریتمی بدن که این ضریب لاگ تیش کم باشه. Okay, and so that's fundamental bounds, and there are algorithms. There's a famous algorithm called the upper confidence bound algorithm, and basically you keep track of how many times you've played each arm and what's the empirical mean reward you have observed in those plays, and then at each time step you play the arm which has the highest empirical mean reward. This bit is intuitive, but not quite. You also give some weight to exploration. So this is the exploitation part. And then you explore. So arms you have not played that often, you give them a higher weight. And this log T term is somehow saying you should progressively decrease the amount of exploration you're doing. And that's it intuitively. And okay, this particular choice looks a bit magical, and yeah, it's not immediately obvious why this, but this is what you need to get optimal or close to optimal performance. But at least roughly it's intuitive, I guess, that this comes from exploitation and this comes from exploration. اینم گفته بودم دیگه الگوریتم UCB رو که میگه که تو هر لحظه‌ای ببین با تجربت میگه کدوم دسته بهترینه، یه مقداری هم به دسته هایی که کمتر تا حالا ازشون تجربه داری بیشتر بها بده. یعنی یه مقدار اون، یه مقدار هم میگه که چقدر هر دسته رو چند بار کشیده، یعنی آیه TMN هایی، یعنی مرحله TMN هایی چند بار این دسته رو کشیدی. اون دسته که کمتر کشیدی این قسمت به قول این اکسپلوریشنش بزرگتره، یعنی یه مقدار یه مقدار اکسپلویت کن، یه مقدار وزن بده انگار به اکسپلویت کردن که خب بنابر دانش من کدوم دسته تا حالا بهتر عمل کرده، یه مقدار هم وزن بده به اکسپلور کردن.
یه مقدار اون دستایی که کمتر کشیدی و وزنشون رو بیشتر کن و در مجموع اینجوری دسته انتخاب کن تو مرحله آیوم چی کار میکنه. And the UCB algorithm achieves logarithmic in T, regret scaling, but not with the best constant, and then you can achieve the Lyon-Robbins lower bound with a variant of this known as the KL-UCB algorithm. And there is in fact a Bayesian algorithm. This was proposed way back in the 1930s, long before bandit algorithms were formally studied. And this was proposed not by a mathematician or a computer scientist or an OR person, but by a medical doctor. And this is asymptotically optimal. Okay, this was proved much later, but that algorithm, which was proposed in the context of clinical trials, is asymptotically optimal. Okay, so the main message so far is that here's the problem formulation. There are fundamental lower bounds, and there are efficient algorithms which can achieve those information theoretic lower bounds. So now we move to the multi-agent setting. So again, same bandit problem. الان دیگه میخواد مسئله جدید من طرح کنه دیگه، مالتی ایجنت باندید پرابلم. And the reason for looking at multi-agent settings is in situations where the number of arms is large. The regret in the single agent setting would involve a sum of regrets from all these arms and will also be large. It will scale roughly linearly in K. And that's not good if K is very big. And so if we also have settings when there are many agents, it's then tempting to somehow use these multiple agents to learn faster and reduce the regret. And so that's roughly the setting. Now, in order for the agents to collaborate in some way, they should communicate, and we assume there's some communication graph over which they can do so. So you can only talk to your nearest neighbors on this graph. And there are also some kind of constraints on communication. You shouldn't talk too often. You should only send a limited amount of a message of limited length every time you talk to someone. بفهمین خانم ملکیه. عصرتون بخیر. من نفهمیدم چرا ما به ستینگ چند ایجنتی رسیدیم. یعنی خب باشه آرما زیاد باشن چه اشکالی داره؟ یعنی از ضرورت فرض کنید آرما زیاده، ایجنت ها هم زیادن دیگه. مثلا مثال تبلیغا بود، دیدیم مثلا تبلیغا رو ذاتاً یه سری ایجنت بله ذاتاً یه تعدادی ایجنت داریم، یعنی واقعا یه سری سرورن دیگه، یه سری سرور مختلفن، هر کدوم بهشون مراجعه میکنن تبلیغ نشون میده و یه اطلاعاتی از تبلیغی که نشون داده به دست میاد و دلم میخواد اطلاعات مثلا این گرافی برای ارتباط پیدا کنیم، این گراف ارتباط وجود داره، میخوایم اطلاعات کمی رد و بدل کنیم ولی در مجموع ریتمون کم میشه. یعنی منظور اینه که لزوما اینجوری نیست که بعضی مسئله ها مثلا ذاتاً مالتی ایجنت. درست. بله حس کردم آخه ایشون میخواد خیلی مثال... طبیعی به این موضوع برسیم ولی خب نرسیدم من. ولی بله به قول بعضی شما مثال که ذاتاً اینطور باشه. مثلا اون مثال ماشینا هم اینطوریه دیگه، مثلا میخواین هر روز صبح همون مثال دکتر گفته بودن برای چی بود استادا و دانشجوها کانتکست شد. نه اینکه ماشین هر روز صبح شما میتونید یه مسیری برای هر روز صبح انتخاب کنید بین خونه و محل کار کدوم راه برید. خب یه راه اینه که یه نفر بفرستین، یه راه اینه که یعنی برین هر روز و هر روز تصمیم بگیرین که یه مسیر انتخاب کنین. این مسیری که میرین میفهمین که چقدر هزینه داشته، ولی اون یالایی که اون مسیری که نرفتین رو نمیدونی یالاش چقدر هزینه داشته. حالا میخوایم بهترین خب نه قبوله ولی ایجنتش آخه کجا بود؟ حالا مسئله ایجنتیش اینطوری میشه که
چند نفر از یه جا راه میافتین میرین یه جای دیگه. خب حالا یا میتونیم بهتر عمل کنیم مثلا یعنی خب این یعنی انگار که چند نفر دارن موازی مسئله رو حل میکنن. اگه به هم هیچ اطلاعاتی رد و بدل نکنن میشه همین که شما گفتید. چند تا مسئله جدا، ولی ممکنه که یه گرافی باشه از تبادلات بین خودشون، یعنی بتونن با هم حرف بزنن، مثلا بتونن یه مقداری با هم حرف بزنن. مثلا حالت این خب خیلی جالب میکنه دیگه کارو. همین نوشته که یه گرافی هست که با اون گراف اونایی که همسایه‌ان واسه میتونن حرف بزنن و یه محدودیت‌هایی در مورد میزان حرف زدنشون داره وجود داره. آره این فکر کنم خیلی جالبه، یعنی بالاخره ستینگ جالبی به نظر. بله موافقم باهات. خیلی ممنون، متشکرم. خب و تا به هدفمونم اینه که مجموع رگرت رو کم کنیم. حالا الان دیگه بحثی هم میکنن سرش، شاید هم ردشم برم، ولی بحث خوبیه، بذاریم بحثشون ببینیم. خلاص مجموع رگرت رو میخوایم کم کنیم، هدف اینه. And then ببخشید من یک کامنتی بدم. بفهمید. اولا که مثالای من که بد بود، چون اصلا پاداشی به اون معنی نبود. چرا پاداشی بد نیست؟ ببین آخه رگرتی نداریم، اون یه مثال پیور اکسپلوریشن بود. یعنی ما مثلا میخوایم که فرض کن دانشجوها رو ارزشیابی کنیم، نمیخوایم که در هر لحظه هم دانشجوهای خوب بیشتری تو کلاسمون باشه. میخوایم ما، ولی این حالا خیلی بخش مهمی از اون مسئله نیست. درسته؟ چون بالاخره همه دانشجوها قراره بری درس بگیرن دیگه، ما که نمیخوایم سلکتیو دانشجو سر کلاسام رو. درسته؟ اخلاقی نیست، کار خوبه غیر اخلاقی اصلا واقع گرایانه نیست. درست. ولی یه چیزی در مورد مثال ترافیک به ذهنم رسید که حالا شاید بعداً با آدم بهش فکر کنیم بد نباشه. ببینید توی مثال تا اینجا انگار که همه آرما یکسانن برای همه ایجنت ها. بله. خب در حالی که فرض کن در مسئله ترافیک مبدا و مقصد آدمای مختلف هم لزوما با هم یکی نباشه. دقیقاً همینطوره. ولی که خب خیلی مسئله قوی‌تریه، ولی به هر حال خیابونای مشترکی ممکنه رد شن، اطلاعاتشون به درد هم دیگه بخوره. دقیقاً همینطوره. و ممکنه مثلا شما بگین که اون ماشینه رو حالا اشکال نداره، مسیر خودت یه ذره دور کن، ولی در عوض اطلاعاتی به دست بیار که به درد خیلی‌ها بخوره. آره. خودش هم یه چیزی در این زمینه‌ها میگه آخرش. بفهمید چیزش برای من یکمی اتفاقا از جهت واقع گرایانه بودن این حالت کامیونیکیشن محدودش خیلی واقعی نیست دیگه. یعنی مثالایی که آدم به ذهنش میرسه خب کامیونیکیشن محدود نیست دیگه، همه میتونن اطلاعات رو یه جایی جمع کنن، مثلا یه الگوریتم‌های خوبی روش ران کنن دیگه. درسته، راست میگی. ولی خب اگر فاشون با هم فرق کنه خب این مسئله واقعی تریه اگه بتونن، ولی در این حال اطلاعات مشترکی در بین باشه. درست میگی. ولی خب اگر ما بتونیم با کامیونیکیشن کم همونقدر رگرت رو کم کنیم، این اون وقت جالب میشه، نشون میده که کامیونیکیشن مهم نیست اصلا، خیلی مهم نیست در کم کردن رگرت. درسته ولی منظورم که من خیلی مثال واقع گرایانه‌ای که روش محدودیت کامیونیکیشن باشه به ذهنم نمیرسه تو این مثال. البته یه مثالی که میزنن این مثال شبکه موبایل و ایناست، میگن که مثلا برای یه سری کارهایی که خیلی مهم نیست معقول نیست که مثلا همه گوشی‌ها اطلاعاتشون رو بفرستن یه جای مرکزی پروسس بشه، اگه بتونن جدا جدا پروسس کنن بهتره. ولی حالا خیلی به این مثالی که آقا گفت من ارادتی پیدا نکنم. آره منم باهات موافقم. یه چیز دیگه ای هم که ممکنه ما در این مثال ها بتونیم اضافه کنیم یه چیزی مثل پرایوسی دیگه که من حتی مستقیما نمیتونیم وارد کنیم، ولی یه چیزی مثل پرایوسی که یعنی اطلاعات مردم واقعا ندیم، دست به دست نکنیم. درست. درست. بله مرسی. دست شما بفرمایید مذهبی. اینجا رگرت رو چرا میگفت از ما باید یه حدی کمتر کنیم، چرا میگفت بزرگتر از یه عددی؟ داشت میگفت که هیچ الگوریتمی کران پایین وجود داره براش، هیچ الگوریتمی نیست که بتونه رگرت رو از انقدر کمتر کنه. واضحه؟
کران بالای رگرتو الان داره میگه چقدره؟ نه اونجا کران بالا ببین رو داره. اونجا داشت میگفت هیچ الگوریتمی وجود نداره که رگرتو بتونه از این کمتر کنه. خب ما دوست داریم الگوریتمایی بدیم که خب رگرتو کم و کم و کمتر کنه. هر الگوریتمی یه رگرتی داره دیگه. درست به اون کمینهت. آره ما دوست داریم این یه جور ارائه کردن مقاله ها اینطوریه که میگن آقا این کرانه بالا براش مثلا برای حالت خاصش، برای حالتی که یه دونه ایجنت داشتیم این کرانه بالا وجود داره، حالا که اوضاع بدتره بس اون کرانه پایین وجود داره، حالا که اوضاع بدتره ما ببینیم چقدر میتونیم به اون برسیم، یا میتونیم مثلا یه قضیه ثابت کنیم و یه کرانه پایین دیگه‌ای برای حالت خاص مثلا اون مثلا ارائه کنیم. یعنی یه هدفیه دیگه وقتی کرانه پایین داریم برای رگرتتون، یعنی از این کمتر نمیتونیم بشیم، معلومه بس بعد تلاش کنیم به چی برسیم. اونجایی هم که در مورد پول بک لایور رو نمیدونم اینا میگفت اونا مهم نبود؟ نه مهم نبود. اون داره میگه کرانه پایین اونقدره، یعنی مهم هست ولی در این ارائه مهم نیست. احتمالا مقالهشون رو بخونیم مهم خواهد بود. خب ادامه بدیم. The most natural objective is that each agent wants to maximize its own long-term reward or minimize its own regret. But we'll mainly look at cumulative regret, and then I'll comment about on the per agent regret. Okay, and I should also say what we do not. If you are looking at every so if every agent wants to maximize its own long-term reward, is that more a game setting? And then why would you want to collaborate then? Okay, so there are versions of this problem that I won't talk about where it becomes a game setting. But here it's a collaborative setting because the distribution is the same for each agent. So yeah, maybe I should clarify the model a bit more. Whichever agent plays a certain arm, they get a reward with the same distribution. And they can all play, time is discrete, but they can all play the same arm in the same round. But they get independent realizations of the reward. Okay, so it's, if you like, it's different instantiations of the same arm. You're not pulling literally the same. If I still want to maximize my own long-term reward, then I may be interested in just minimizing my regret, and I don't need to help out other agents. I see what you're saying. You're right. Yeah. Okay, you could do more exploitation without doing exploration. Yes. Okay, good. Yeah. Okay, that's a good point. Okay, so let's say that. Let's say we want to minimize cumulative regret, and then it'll turn out that you couldn't have done better in some sense. It'll turn out that there's a collaborative algorithm that achieves the Lion-Robbins lower bound, so you might as well collaborate. But you're right. In a sense, you could have done better by trying to exploit more and explore less, and free riding on others exploring. But at least up to order terms, you don't gain anything by doing that. Yeah, okay. That's a good point. But I suppose, I hope the setting is clear. Yes, so if different agents play the same arm in the same round, they don't see the same random variable. They see two independent realizations of the random variable. So if two servers display an ad, they are displaying it to different people who may or may not click on it. Hey, Ganesh, this is Lei here. So just curious, so if the network is fully connected, it's like a centralized setting, but you have n agents. What would be the best policy in that setting? So I'm going to talk about all that.
Okay. Thank you. Yeah, Always, so yeah, I'll yeah, come to that. yeah. Maybe not the best policy, but order optimal best policies. Okay. So, Thanks. خب فقط من بگم که این داشت میگفت که ما فرض میکنیم که این ایجنت ها با هم دوستن و دوست دارن مجموع رگرت رو کمینه کنن. ممکن بود بتونیم یه مسئله تعریف کنیم که هر ایجنتی دنبال سود خودشه، فقط میخواد رگرت خودش رو کمینه کنه و از اطلاعات بقیه استفاده کنه. اون وقت چی؟ که یه مسئله دیگه تو این تاک در موردش صحبت نمی‌کنیم. من نمیدونم مثلا راحت تعریفش یا خوش تعریفه یا نه، ولی به هر حال الان مبحث ما نیست اصلا. and since I put in social learning in the title, I should clarify that we don't, there's a whole body of other work on social learning. I guess we should just call it Learning on Bandits, but we had a paper titled Social Learning, and I want to clarify that this work doesn't fit within the framework of social learning, which is the following, that there is that again, you have a collection of many agents, maybe infinitely many agents in this setting, and there's a true state of nature, and they can choose an action, and the reward will depend on the state of nature, which is unknown. And each agent gets its own private signal of what the true state is. And this is noisy. And then they can't share these signals they received. But you can observe what previous agents did. And so you have to decide what to do based on your private signal and your observations of what previous agents did. And this is a very interesting and very difficult problem, and there's a lot of work on it. And I'm happy to chat informally later if anyone wants, but I'll skip. But this is not what the talk is about. Okay, so the setting is the same, the model and notation. So let's say that in each time step, an agent places an arm, but can also communicate with one of its neighbors in the graph. And these نه من که الان زیرنویسم میره شاید. الان صدای من درست میاد؟ خب الان این زیرنویسم که and these communications چی؟ میگم صدای شما میاد ولی صدای آقای سخنران نمیومد از دقایقش. شاید یه دقیقه اوضاع بد شده بود. حالا دوباره بزنم اون درست میشه. یه ذره بریم عقب. say that in each time step, an agent places an arm, but can also communicate with one of its neighbors in the graph. And these communications should not be too long. So for instance, you could pass on, you can pass on one recommendation, say, I think this arm is the best, but you should not be able to send your estimate of your UCB bounds for all K arms. That's too much information, and that's not allowed. Okay, I'm just being informed. These are in the paper, you can have more precise definitions of how much is allowed. And again, same questions, are there fundamental lower bounds and what can be achieved? Are there good algorithms? خب اینو فهمیدیم، این صورت مسئله بود. تقریبا دقیق ترین صورت مسئله بود که الان داشتیم. اینو فهمیدیم. اینو میگه که یه گراف داریم، هر کی تو هر نوبت میتونه یه آرم و یه دسته رو انتخاب کنه، سودش متوجه بشه و یه واحد اطلاعات هم میتونه به بقیه بده، بگه که به نظر من تا اینجا این بهترین بود. یه دونه اطلاعات به یک دونه آیدی، یعنی مثلا اگه شماره یه دونه از این دسته ها رو به یکی از همسایه‌هاش بفرسته. دقیقاً این کارو بکنه. پس مدل اینه. تو هر واحد زمانی هر کسی یه دسته رو میکشه و بعد از اینکه دسته رو کشید یه اطلاعاتی به بقیه، یکی از همسایه‌اش رو انتخاب میکنه تو گراف و شماره یکی از دسته ها رو به اون میده.
حالا به طور دقیق‌تر هم همیشه شماره بهترین دسته رو بده، بهترین دسته به نظر خودش تا حالا رو بده، همین کافیه. حالا این جلوتر میگه. واضحه صورت مدل معلومه؟ و ما میخوایم یه الگوریتمی پیدا کنیم مثلا که این تو این شرایط رگرتش کم، مجموع رگرت ایجنت هامون کم باشه و خب دوست داریم یه دونه کرانه پایین هم پیدا کنیم، ببینیم کرانه پایین چقدر میتونه باشه. واضحه؟ اونم میل ماست که از بین همسایه ها چجوری انتخاب کنیم. میتونیم هر کدوم یعنی این جزء الگوریتم ماست. ما میتونیم بگیم هر کدوم از ایجنت ها کدوم دسته رو بکشه، از بین همسایه هاش کدوم، بعد از اینکه نتیجه دید از بین همسایه هاش کدوم رو انتخاب کنه و شماره کدوم یکی از دسته ها رو براش بفرست. پس ما باید اینا رو انتخاب کنیم. اوکی، خیلی پس واضحه. بریم ادامه. Definitions of how much is allowed. And again, same. Yeah, so there are two extreme situations that are easy to study. If there's no communication, then every agent has to act independently. So each of the agents incurs at least the Lion-Robbins regret. So n agents achieve n times the regret. میگه اگه انتا ایجنت با هم نتونن حرف بزنن، هر کی باید خودش یه دونه مسئله مالتی آرم بندی حل کنه. پس رگرتمون کرانه پایینش این میشه دیگه، n برابر این تعداد ایجنت ها ضرب در همون کرانی که برای یه دونه مالتی آرم بندیت تصادفی داری که این همون مقدار رو نوشته. خب این حالتیه که گرافمون تهی باشه، هیچ یاد نداشته باشه. میشه یکی از اکستریمای مسئله. And you cannot do better than this with no, well, or you can achieve this with no communication. So with communication, you can't do worse than this. So you can at least do this. And the lower bound is centralized. Suppose you could pull all the information, then effectively you are acting like a single agent. And so Lion-Robbins tells you you must incur at least this much regret. You cannot possibly do better than this. اینو منم نفهمیدم، بقیه شنونده‌هام نمیفهمن، خوبم نمیتونه آخرش توضیح بده. من نفهمیدم بالاخره چطوری این به حال کرانه پایین احتمال نمیدونیم اینه یا نه، ولی حالا یه همچین چیزیه دیگه، خیلی فرق نمیکنه. مثلا ممکنه لاگ انتی داشته باشه اینجا، فقط واسه یه مقدار متفاوته با این احتمالاً، ولی حالا یه بحثی میکنن که ما از روش میپریم. بفرمایید خانم ملکیان. یعنی خب یعنی واضحه که اگه هیچ ربطی به هم نداشته باشن یه ضریب n اونجا اضافه میشه، ولی من اصلا نفهمیدم الان اینو شما میگین که نمیفهمن شنونده نه اونو فهمیدیم، اون حالتی که نه آره اونو فهمیدیم، ولی میخوام بگم چیز دیگه خیلی احتمالاً وضعیت پیچیده و هیجان انگیزی میشه که فرض کنیم که ساختار گراف چه تأثیری رو اون n میذاره. اینکه کاملا حرف درسته و همین کارو میخوان بکنن. خب ولی این که الان شما گفتین که نمیفهمن این حالا این میگه که فرض کنین همه بتونن همه اطلاعاتو به هم بدن. خب گراف کامل و گراف کامله و کامیونیکیشن هم محدودیتی نیست. آره محدودیت برای کامیونیکیشن نیست. اون وقت کرانه پایین رگرت انقدره. خب این یه انگار که مشکلی. ما سینگل ایجنت بودیم. خب نه دیگه، سینگل ایجنت اگه بودیم تو زمان تی ان تی تا ما عملیات انجام میدادیم. پس چرا این الان لاگ تیه؟ خب لاگ انتی نیست. آره لاگ انتی نیست. ولی خب اون لاگ انتی در شرایطیه که چیز باشه، ما اینا رو ببین ما انتا ایجنتمون انتا تصمیم همزمان باید بگیرن، بعد هر انتا رو با هم میبینیم سودشو. بله. در نتیجه اینم اون حالت هم درست نیست. درست. این فرق میکنه با اینکه که داره بررسی صدای من هست؟ بله صداتون هست. شاید مسئله اینه که هر دفعه ما انتخاب حتی میکنیم که کدوم ایجنت، یعنی ما قراره تی رو مجموع شاید بازی کنیم، یعنی کل ایجنت ها رو هم دیگه تی رو بازی کنن، نه لزوما هم تعداد برابر. اینکه هر دفعه کدوم ایجنت بازی کنیم شاید بخش تصمیم گیری مونه. اینم حرف خوبی. اون وقت اون کران پایین قبلیش خوب نبود دیگه.
راست میگی، درست. آره نمیخونه یه جای کار. آها من حالا کلا میفهمم که فضای جالبیه، حالا خیلی دیگه اون جزئی اون اون ان برابر کران پایینه رو ولی فهمیدین نه؟ بله بله. حالا دیگه خب منم اونو نه اصلا فهمیدم. فکر کردن این که اون n چه شکلی میشه نسبت به اون گراف همون بنز کافی یه عمر فکر کردن داره به نظرم. خیلی توقعی ندارم بیشتر از این. حالا میبینین نه حرفای خیلی خوبی دارین زمینه میزنه. دست شما در نکنه. آقای داینبی بفرمایید تا بفرمایید. آقای اوحدی بله ابجکتیو میشه مجموع پشیمانی های همه رو میخوایم، مجموع پشیمانی همه رو نه مجموع پشیمانی های همه رو میخوایم کم کنیم. انگار تصمیماست این که هر ایجنتی چیکار کنه رو ما تصمیم میگیریم، الگوریتم رو ما میگیم هر ایجنتی چیکار کنه. خب و میخوایم مجموع ابجکتیو رو کم کنیم. همه تصمیم دست ماست. بله آقای داینبی استاد بفرمایید. سوال منم همین بود تقریبا، یعنی یکم ریگرت رو نفهمیده بودم هنوز. الان فهمیدین چی مثلا شد؟ چی گرفت جمع همشون دیگه بعد آره درست. جمع رگرت همه ایجنت ها رو حساب کنیم، منهای جمع رگرت همه رو حساب کنیم، یا اینکه میتونستیم اینجوری بگیم جمع سود همه رو حساب کنیم، ببخشید بهترین دسته رو حساب کنیم چقدر سود میکرد، منهای جمع رگرت جمع سود همه کنیم، همون میشه دیگه. یعنی خلاصه یه جمع رگرت هم جمع. n نباید ضرب کنیم توش. نه آها ببین نمیدونم. آره یعنی انتی تا انگار دارم بهترین دسته رو میکشم، این بهترین کاری که میتونم بکنم. خب درسته. رقیب من اینه، مثل اینه که فرض کنین n تا ایجنت داشته باشم، همشون از اول میدونن بهترین دسته چیه، همه تو همه مراحل همونو میکشن، این میشه ریوارد بهترین رقیبم. خب بله آره دیگه n میو یک میشه پس مقداره که میخوام خودم باش مقایسه کنم n میو یک، اون مجموع ریوارد همه ایجنت هایی که من تا برنامه‌ریزی کردم و کارشون کردم، امیدش اینا میشه سودی که من میبرم. دوست دارم اون n میو یک منهای سود خودم رو کمینه کنم. بله مرسی. دست شما درد. خیلی خوب حالا سر یه بحثی میکنیم که ما ازش میگذاریم، همین بحثای ما رو میکنن آخر نمیفهمیم چی شد، اینا رو رد میکنن. Yeah. So there's a big gap between these two. And the question is, with limited communication, are we close to the zero communication setting or the full or the fully centralized setting? And hopefully we are close to this, and that's what I'm going to claim. So بله دست آبرنولی. I'll say a bit about, so there was a sequence of papers we had. So the first one was with Abhishek and Sanjay Shakotai. And here we assume that G is the complete graph. And we presented an algorithm there which could achieve aggregate regret, which scaled like this. So let me break this apart. So first there's a log t term. من دوره اینا برای حالتی که گراف کامل باشه، ولی هر دفعه هر کی بتونه فقط به یه دونه اطلاعات بفرسته به هر کدوم سمت، هر کی که خواست. یه دونه الگوریتم در آوردن که رگلتش انقدره. این نگاه کنیم ضریب لاگ تی با اون قبلیه فرق میکنه دیگه، هست کای به اضافه n لاگ n تقسیم بر دلتا. این n لاگ n اون هزینه‌ایه که انگار داریم میدیم برای اینکه تو هر سنترال همه اطلاعات رو همه جا نداریم. خاطر لیمیتد کامیونیکیشن این n لاگ n اینجا میاد. There's a term whose regret grows with time with the correct scaling. And the prefactor has k, as you expect. But it also has an n log n term. So it depends on
It scales linearly in the number of arms, which it does in the centralized setting as well. Okay, and this additional term, yeah, I'll say something about this in a bit. There's also a constant term, which again has this k plus n log n term, and then there are polylog n terms. Okay, and this also depends on the gap between the best and second best arm. So we are typically going to be interested in scenarios where the number of arms either scales linearly with the number of agents or is bigger. Usually, okay, if there are more agents than arms, each agent has to incur at least log t regret, and then n agents have to incur n log t regret. So theoretically, you can't have better than the n here. In applied settings, either the k term will dominate or these two will be similar to each other. So in either case, we are within polylog n of the optimal time scaling of the regret, and also of this constant term in addition. Okay, so I've given... Ganesh, just a quick question. Sorry for interrupting. So if we look at the case like the example we talk about finding a restaurant in a city, is that curious? Is that also reasonable to assume t is much larger than k and n, or t may be at the same scale with k and n? Good question. So do we, are asymptotics in t appropriate? Right. Yeah. Okay, that's a valid question. We might want to make decisions very quickly, but from the theoretical point of view, we are looking at large t asymptotics. So indeed, in practice, the constant term may be much more important than this term. But what we are trying to achieve is the best prefactor in terms of the log t term, in front of the log t term. خلاصش این که برای ما این ضریب لایک تی مهمه، این کانستنت مهم نیست، برای تی های بزرگ چون اون مهمه، در حالی که خب ممکن تو خیلی مسئله اینطوری نباشه. Thanks. Okay, so yeah, so there are also lots of ugly constants in front of all this, which I have hidden, so none of the numerical constants are visible, and some of them are large, so this looks a bit nicer than it is, but at least in terms of scaling relationships, we are within polylog n of optimal. Then in subsequent work with Ronshi Chawla as well, we both generalized this work and improved the bounds. So we considered general graphs, and then there's a communication matrix which tells you the probability of talking to each of your neighbors in each time step. And a quantity called the conductance of the graph comes into the bounds, which I won't define, but it's in the paper. And again, I'll just state the result. So it was a bit more careful analysis. So we didn't assume that all arms from 3 onwards were as bad as arm 2. Maybe they were more easily distinguishable. And then for the regret, we get almost the correct prefactor for log t. We get 1 over the gap rather than the gap divided by the relative entropy. And then we get these additional constant terms, which I will say a bit more about when talking about the proof techniques for where these things come from. That it should go with the number of arms, I guess, is intuitive, so I won't say much more. این داره میگه که ما یه کار دیگه کردیم که توش گرافمون حالت کلیه، گراف کامل نیست دیگه.
وقتی اگه بتونی یه توضیحی روی یالای گراف بذاری که هر کی با همسرش چجوری صحبت کنه، وقتی روی این توضیح یه چیزی مثل کانداکتنس، چی میشه؟ القا؟ نه این که اینداکتنس، خلاصه یه چیزی مثل مقاومت معادل ها، رسانایی باری کرد، یه چیزی مثل یه رسانایی تعریف میتونیم بکنیم برای این، که یعنی انگار اگه مثلا همچین مقاومتایی بذارین بین مثلا رأسای گراف، فرض کنید این مدار الکتریکی بذارین مقاومت بذارین، چقدر جریان بین مثلا رأسای مختلف گراف برقراره، یا مثلا چقدر، یا به عبارت دیگه اگه با این احتمال حرکت تصادفی کنید تو گراف، چقدر طول میکشه از یه جای گراف برسی به یه جای دیگه. خب و اگه بتونی یه دونه توضیح احتمالی روی یالا بذاری که این مقدار کم باشه، خلاص این مقدار، این که چقدر طول میکشه بری، اگه هر چیز زیادتر باشه بدتر میشه دیگه. خب پس این فی یه چیزی برعکس اینه، مثلا یک به روی اینه که میگه اگه بتونی یه جوری خلاصه احتمال بذاری که به احتمال خوبی سریع پخش بشی تو گراف، اون وقت میتونی این رگرت رو کم کنی. برای این رگرت من فکر میکردم رگرتش میگه از انقدر کمتر میتونی بکنی، من فکر میکردم این همه اینا ضریب لاگتی هستن، ولی خب ظاهرا نیستن، یعنی این کانستنتتون به اون گراف مربوطه اگه اینطوری باشه که من درست فهمیدم. ضریب لاگتی اینه که این چه فاصله بین دو تا میوها، مثلا به اون کیل دیستنس هم که دایورجنس هم هیچ ربطی نداره دیگه. و این هم خب خیلی نتیجه جالبیه به نظر من. خب حالت ادامه داره و یه ذره بهتر توضیح میده. پولیلاگ یعنی این که پولیلاگ کجایید شما؟ پولیلاگ یعنی این که اینجا، یعنی یه چیزی بر حسب یه چند جمله بر حسب لگاریتم اینا، مثلا لگاریتم این به توان 100 یا 200 اینا، یه چند جمله بر حسب لگاریتم چه پولیلاگ. این منظورش اینه که این دیگه یه چند جمله بر حسب این. من هنوز دارم مشکوکم که این چطوری ضریب لاگتی، چرا لاگتیمون ضریب n نداره، ولی حالا حتما درست. بعد چک میکردم من این، چون اون موقع یه چیز دیگه فهمیدم. Okay, so we've narrowed the gap with optimality quite a lot. So we are very close to the Lyon-Robbins gap, but not exactly there. And in more recent work with Connor Newton and Henry Lee, we closed that gap. So for the prefactor for the log t, we get exactly the Lyon-Robbins gap, and then the constant terms are pretty much the same. Okay, so these are the results that we were able to obtain for the model. And so just to summarize, essentially we can do as well as the centralized model with very limited communication. همین این نتیجه ای که گرفتن آخرین نتیجهشون این بوده که تقریبا میشه وقتی مقدار رگرتمون رو تقریبا همون قدری کرد که ما کامیونیکیشنمون سنترالایز اصلا تصمیم بگیریم، همه اطلاعات رو داریم و میتونیم تصمیم بگیریم که کدوم دسته رو بکشیم. ما بدون اونم همون قدر رگرتمون یه کانستنتی فرق میکنه که به لاگ تی ربط نداره، به زمان اصلا ربط نداره، هزینه که باید بپردازیم. نتیجه که بسیار نتیجه جالبیه به نظر من و حالا یه ذرم توضیح میده که چجوری اثباتش میکنه. So that's the main takeaway. At least if you are happy to work in من نفهمیدم با چه شرایطی نتیجه مثل حالتیه که سنترالایز داریم، بالاخره یه میزان کامیونیکیشنی باید فرض کرد دیگه، مثلا گرافه از یه حدی غنی‌تر باشه و این داستانا. نه آره دیگه، نه حالا نگاه کنین یه برای تی بزرگ، ببین ضریب به تی ربط نداره دیگه، انگار شما یه مقدار هزینه باید بکنی برای چیز، برای اکسپلور و اکسپلویت و اینا، همه اینا این بره توی این قسمت لاگتیه. یه مقدار هزینه ثابت برای بر بودن کامیونیکیشن تو گرافتون بکنی. اینه قضیه. خب بله، اگه مثلا گراف ناهمبند باشه این هزینه میشه بی‌نهایت. ولی اگه گرافتون همبند باشه این هزینه یه عدد ثابتی میشه که با تی بزرگ نمیشه. درسته؟ در مثال واقعی این
خود این مقدار مهم میشه دیگه. تازه ممکنه این انقدر بزرگ نشدن چه این گرد بزرگی باشه، ولی داره میگه که یه هزینه ثابتی شما برای کامیونیکیشن ضعیف باید پرداخت کنید. واضحه الان؟ آره اون فیه رو توضیح نداده که چیه. نه این فی گفتم به یه چیزی مثل رسانایی، میگه که اگه شما با توزیع پی حرکت کنین، آره مثل یعنی همین معکوس به اینه. که در واقع همبند باشه دیگه در لاگتی بی‌اثر میشه. دقیقاً. حالا یه مقداری هم میگه ایدش چیه، اونم جالبه. Again, for finite time, these are more important terms, and then perhaps things are much worse. فی مثلا ببین چجوریه، مثلا فرض کن یه گراف همبند، یه گراف داشته باشین، حتی خودش هم میگه زجرتر، ولی فرض کن یه گراف داشته باشین، خب قطرش کم باشه، مثلا تعداد یالش مهم نیست ولی قطرش کم باشه، یعنی از هر رأسی به هر رأسی بتونیم با یک تعداد کمی قدم بریم. حالا اگه یالاش کم باشه و قطرش کم باشه دیگه مثلا عالی. این گراف خیلی گراف خوبیه، یعنی شما با تعداد مراحل کمی کامیونیکیشن مثلا میتونید اطلاعات از یه نفر، فرض کنید یه نفر، مثلا اینجوری فرض کنید یه نفر دونست، مثلا یه دفعه فهمید که دسته خوب کدومه، این چقدر طول میکشه به همه اطلاعاتو برسونه؟ این فی اینو نشون میده که اگه یه نفر دونست مثلا چقدر میتونه اطلاعات طول میکشه برسونه. فقط تو نه حالتی که همه چی رو بدون، یعنی مسیرها همه بدونن مشخص باشه. فرض کن یه نفر فرض کن یه نفر کرونا میگیره، این منتقل میشه به بقیه، خب چقدر طول میکشه همه بگیرن؟ این فی همچین چیزی. اگه گرافتون خیلی همه دقیقاً شایعه تو جامعه کوچک، اصلا دقیقاً از همین استفاده میکنه، خودش هم میگه به زودی. یا یه شایعه اگه به وجود اومد چقدر طول میکشه پخش بشه تو گراف. اگه کم طول بکشه که پخش بشه، یعنی گرافتون سریع میتونه اطلاعات رو رد و بدل کنه، این گراف خوبیه. وقتی این مقدار توش کمه، این مقدار توش کم میشه. Okay, so now a bit about the algorithm. I'll start with the algorithm in the paper of Chavla et al. This is the main algorithm we used and only slightly modified this. And what it does is to, I'm going a bit slow, but okay. So we'll partition the arms into sets of roughly equal size, k over n, and we are going to assign not quite partition. So split arms into these sets, which should cover all k arms, and assign one such set to each agent. And this set is called the sticky set, and it never changes. And then there are going to be a few more arms which will change over time. And these extra things come from recommendations. So it's easier to show with pictures. So we have 10 arms and 4 agents. میگه که به هر ایجنتی دو گروه دسته نسبت میدیم. یه گروه چسبنده، یه گروه تغییر کننده. اون گروه چسبنده رو به هر، حالا باز تو مثلا میگه به هر ایجنتی از اول مشخص میکنیم آقا این دسته ها وظیفش با تو، این دسته ها وظیفش با تو، همجوری الی آخر. خب دو تا دسته اینا رو ان کام میذاریم فیکس، اصلا از اول تا آخر بازی فیکس و عوض نمیشه. هر ایجنتی هم دو تا دسته داره که این تو زمان تغییر میکنه. خب حالا جلوتر توضیح میده چرا اینا اینطوریه. حالا بعد توضیح میده چی کار میکنیم. پس این دسته ها، پس هر کی یه تا دسته فیکس داره، استیکی داره، به قول این دو تا دسته هم داره که اینا عوض میشن تو زمان. So I'm going to split the arms among the agents. If I wanted a partition, I guess, you could also partition the arms, in which case you don't repeat any arms, or you could create equal size sets with some repetitions. So inside the box, I've shown the sticky arms. And the idea is that together, these should cover all possible arms. And these are things you are always going to keep exploring. So every arm
keeps getting explored forever, even if with decreasing frequency. And then you initialize these non-sticky arms at random, let's say. You just give each agent a couple of extra arms. And now, how do these things evolve over time? The sticky arms don't evolve, but these are going to evolve over time. And the way they do that is that time is split into phases of growing length. And within each phase, each agent plays UCB, as if it's a single agent problem. And at the end of the phase, it will recommend its most played arm to one. It'll randomly choose a neighbor and make a recommendation. And then agents which receive recommendations will pick one at random, and they will replace the less played arm in their non-sticky set. بله، افراز میتونه افراز باشه، میتونم افراز نباشه، در هر دو صورت کار میکنه. ولی باید هر آرمی حداقل تو یه دونه از این استیکی ستا باشه، یعنی گم نشه، نکنه از دستش بدی. And again, it's easier to explain this with pictures. So here is the same setting. So after the first phase, what I've shown in green is the arm which was most played by this particular agent. So agent 1 played arm 2 most often, agent 2 played 6, and so on. Agent 3 played 1, agent 4 played 2. And these arrows say who's going to make recommendations to whom at the end of this round. One's making a recommendation to 2, 2 to 3, 4 also to 3, and 3 to 1. Okay, so now these agents which receive recommendations are going to, so agent 1 recommends arm 2 to agent 2. So agent 2 is going to adopt this recommendation, but then it should throw something else away. Otherwise, the number of arms it has to keep track of will grow forever, and that will make its regret performance worse. So it can't change anything in its sticky set. This has to stay the same. So when it receives a recommendation, it has to throw away one of these arms. And it throws away whichever of these was the worst in that phase. So it turned out that these were the sticky arms that were worse for these agents in these phases. So it's going to accept the recommendation and evict these arms from its dynamic set. And this agent received no recommendation, so it doesn't have to evict anything. Agent 3 happened to get 2 recommendations. It's going to randomly pick one of them and accept that. So that's the algorithm. خب میگه که تو یه سری فاز داره، تو هر فازی اینا هر کی با دسته هایی که دستش، هر ایجنت دسته هایی که دستش یه دونه UCB میزنه. آخر فاز نگاه میکنه کیو از همه کمتر کشیده، کیو از همه بیشتر کشیده. اونی که از همه بیشتر کشیده رو یکی از همسایه‌اش رو تصادفی انتخاب میکنه، اونی که از همه بیشتر کشیده رو به اون پیشنهاد میده. مثلا الان فرض کنید این 2 رو بیشتر کشیده، به این پیشنهاد میده. و هر کی همه پیشنهادایی که بهش رسیده رو نگاه میکنه، مثلا این 2 تا پیشنهاد بهش رسیده، یه دونه به طور تصادفی انتخاب میکنه، یکی از پیشنهادا رو. اون پیشنهاد رو میخواد جایگزین دسته‌های یکی از دسته‌های خودش حداقل بکنه. نگاه میکنه ببینه کدوم دسته رو از همه کمتر کشیده از این 2 تا، اونو میندازه بیرون، اون پیشنهاد رو جایگزینش میکنه. این الگوریتمه. پس الگوریتم اینه که انگار یه مدتی هر کی سرش تو کار خودشه، بعدش بهترینی که تا حالا دیده رو نگاه میکنه به یکی از همسایه‌هاش میفرسته. بعد هر کسی هر اطلاعاتی که گرفت بدترین خودش رو میندازه دور، بدترین خودش رو تو این دسته جابجا شونده. و بهترینی که به عنوان ریکامندیشن، یکی از بهترینی که به عنوان ریکامندیشن بهش رسیده رو جایگزین اون میکنه. این الگوریتم. اوکی؟ امیدواریم که اوکی. بفرمایید. هر کسی 5 تا
انتخاب داره؟ هر کسی یه مجموعه داره که این کامه. خب انکامه یعنی این کام تا توش دسته است. یه تعداد دسته داشتیم دیگه، درسته؟ خواستیم درسته. یه تعداد اینجا ایجنت داشتیم. کار این تعداد دسته ها اینجا چند تاست؟ 10 تاست دیگه. آره 10 تا دسته است اینجا. و 4 نفر هم هست. آره حالا حدوداً 10/4 تا، هر کی حدوداً 10/4 تا دسته داره. درسته. خب حالا چون کم بوده یه تعدادش رو تکراری ریخته. درسته. خب بله. 2 تا دسته هم هر کی متغیر داره. خب درست. و یعنی هر کی اجازه داره 5 تا دسته بکشه اینجوری دیگه. نه هر کی 5 تا دسته مسئول 5 تا دسته است تو هر فازی. تو هر فازی یه نفر مسئول 5 تا دسته میشه و به این 5 تا دسته روی این 5 تا دسته یه UCB میزنه. یعنی یه مدتی نگاه میکنه هم UCB میزنه روشون دیگه و فقط این 5 تا دسته تو دنیا وجود داره. درست. با اینا کار میکنه. آره وقتی تموم شد بهترین اینا رو به یکی از همسایه‌هاش پیشنهاد میده. پیشنهاد میده میگه آقا این نظر من اینه که این اصلا بهتر. درست. اونم میگیره اونم با ضعیف‌ترین خودش جابجا. دقیقاً. So a quick question on the communication model. Mhm. So so in every round, I mean, you just the graph, the probabilistic setup that you had is basically it says that one of those neighbors would be picked, right? With some probability. It's not like an independent trial in each, and then so it's possible that in this phase, even though you try to communicate, nothing works out. So though the constraints we impose are on that you can communicate just once per round, we actually allow you to communicate. I mean, we actually communicate only once per phase, and a phase is a lot of rounds. No, I don't. Yeah, no, that's right. But I meant in the sense in the way you should think of that. So this is basically you have a distribution on your neighbors, and one of those neighbors is picked with that distribution, and then you decide to communicate, as opposed to sometimes basically nobody getting through. Right. Yeah. Again, for the analysis, it doesn't matter. There could be times when you don't communicate at all, or you could ensure that you pick one proportional to those probabilities and communicate. Yeah. So for the analysis, it doesn't matter. You could even make those. ضعیف‌ترین اونیه که کمتر کشیدیمش تا حالا. یعنی اون چرا کمتر کشیدیمش؟ چون تخمینمون این بوده که میوش بدتر بوده احتمالاً دیگه. ولی اونی که کمتر کشیدیمش داشت که کمتر استفادهش کردیم. اونی که میوه بدتری احتمالاً داره. Choices independently so that you communicate with more than one or you fail to communicate. But fail to communicate would hurt your regret, because it should hurt it in a different way. Because that whole at random operative one estimate. So we didn't assume. Gather another. Thank you. Okay, and so the only thing we. چرا کائنوم؟ خب پس چند تا؟ یعنی خب n تا k تا دستن، هر کی میخواد هر دسته رو حداقل یه نفر مسئولش باشه دیگه. چند تا بس بذاره؟ کمتر نمیتونیم کمتر بدیم دیگه. درسته؟ سکوت خاصی کردین آقای مذهبی. خب حالا یه ذرم خودش توضیح میده ببینیم واضحه یا نه. هر بار یوسی میزنیم اطلاعات قبلی ها نگه داشتیم. فکر کنم جواب منفیه. درست نفهمیدم اینو. الان یه توضیحی هم در این زمینه میده. حالا توضیحشو بشنویم. It changed in the work with Connor and Henry G was to, instead of playing UCB in each phase, we play KL UCB, and so somehow our algorithm inherits the asymptotic optimality of this.
And we also allow, so if you get a recommendation of an arm which was already in your sticky set, then we don't necessarily keep these two extra arms. You could continue to evict things, and so you could end up with a smaller set. So both those things help us. If you get a recommendation of an arm which you already have, you still do the eviction. So the set of arms you have can decrease slightly more. Question. Yeah. So when the arm is recommended, does the like the confidence set is communicated as well, or to be restarted at the new agent? Restarted. Restart. Okay. Thanks. Yeah. Okay. So پس آقای داینابی من فکر کنم هر دفعه UCB از اول نمیزنی. that was the algorithm. And okay, so I just have one slide about the proof, which is, there's only one key idea behind the proof. And the idea is that the best arm spreads like gossip. The best arm, the spreading of, we only want to keep track of how the best arm spreads. And once it's reached everybody and stays with everybody, they are playing UCB or KL-UCB on a small set of arms, which includes the best arm, and then we know the regret. And so the question is, how long does it take for them to learn the best arm? And that's a rumor spreading process. So in each, okay, and the rumor spreading process. So let's forget the bandit problem for a moment, and let's look at a rumor spreading model, which is again a discrete time model, let's say. And in each time slot, a node that knows the rumor will communicate it to another a neighbor chosen uniformly at random if it's a graph, or another uniformly at random if it's the complete graph. And here you should think of the rumor as just the best arm ID. There are lots of other arm IDs which are also spreading, but we don't care about them. Okay? So what's known about the rumor spreading model, it's very robust for discrete time models, continuous time models, and so on. The rumor reaches everyone in some multiple of log n time steps. So for a large population of n nodes, everybody learns the rumor after log n time steps. For the complete graph, and on general graphs, it's log n over this conductance is an upper bound on the rumor spreading time. خب میگه که اگه مثلا مسئله خودمون رو بزنیم کنار، مثلا رومر اسپردینگ، پخش شدن شایعه، میگه اینه دیگه که یه نفر که پس این شایعه رو میدونه به طور تصادفی تو هر زمانی به یکی از همسایه‌اش میگه. چقدر طول میکشه همه شایعه پخش بشه؟ لاگن به روی این فی پی، ضریب رسانایی اون گرافتون. میگه مسئله شبیه اینه. الان میگه چطوری شبیه این میشه، چه ربطی داره مسئله ما به این. And so there are some nice graphs known as expanders for which this conductance is a constant. And then again, it's just a multiple of log n. And then there are bad graphs where this is some polynomial in n. Okay. And then that would also go into your bounds for the bandit problem in that case. Okay, and so coming back to the bandit problem, we make the phases longer. And the idea is that once you learn the best arm, the chance that you think it's not the best during the phase keeps getting smaller and smaller because the phases are longer. You correctly identify it as best. And so the probability of making an error in a phase gets smaller, and so it can only happen finitely often. And so there's some last time, some random time, but some last time, after which everybody has learned the best arm, and everybody will always recommend the best arm, and so it will never disappear from the from anybody's set of arms.
And so from this time on, the process is frozen. Everybody is playing UCB or KL-UCB on a fixed set of arms consisting of just K over N plus 1 or K over N plus 2 arms. And that's it. That's basically the intuition. So you get for the log T term, this is what determines your regret. And the constant term in front is this random time for everybody, for the rumor to spread, which is log n phases or log n over the conductance phases. The phases are growing in size polynomially, but that's still a polylog n constant term. خب همین اثباتش چجوریه؟ میگه که از یه جایی که رد میشه، هر کسی که دسته بهینه رو داره به احتمال خیلی زیادی حتما توی دسته هاش هست، به احتمال زیادی همون دسته بهینه رو انتخاب میکنه و همون هم ریکامند میکنه به بقیه. مثلا از یه جایی که میگذره، دسته بهینه به هر کی برسه هم اونو انتخاب میکنه، هم اونو برای مرحله نفر بعدی میفرسته. مثلا از یه جایی به بعد مثل رومر اسپریدینگ میمونه، یعنی فقط طول میکشه که این بره پخش بشه. از یه جایی به قبل مثل اینه که بعد ببینیم که چقدر طول میکشه، چقدر احتمال داره که یه دسته بهینه انتخاب بشه. از یه جایی بعد مثل رومر اسپریدینگ میشه. میگه در نتیجه 2 تا تیکه داره مثلا، این 2 تا با هم جمع میشن مقدار رگرت. اینه ایدهش خلاصه. So that's pretty much the intuition of the proof. So I'm pretty much out of time, so I'll very briefly show some simulation results, which are all thanks to Connor. And so here we have, on the complete graph, we have plotted regret over time for different algorithms. So this was the gossip insert eliminate algorithm from the paper with Chawla, Shankar-Raman, and Shakotai. And then we did 2 tweaks to this paper, one of which was to play KL-UCB, that gives this one. Or the other tweak is to also eliminate one extra arm, that also gave a small improvement. And if we put these 2 together, is the regret we get down here. Okay, so you do have to go fairly long in time for the regret to really start saturating. So maybe a few thousand time steps. Okay, so here we plotted این هم واسه گراف غیر کامله. as a function of the gap between the best and the second best arm. As the gap gets smaller towards the left, the regret increases. That's a delta. With the KL-UCB, it increases less sharply than with the original gossip insert eliminate paper. We also did some simulations on different graphs. So the complete graph is at the bottom, as you might expect. It's the best. We were quite surprised at the ordering between the cycle and the star. We thought the star should somehow do better, but at least on these simulations, the cycle graph, which is bad for rumor spreading, did better than the star, which is excellent for rumor spreading. Okay, so understanding that might be future work. So from a practical point of view, this might matter more, and we do need better algorithms for this, maybe better analysis as well. حالا بخواد چند تا مسئله رو بگه. اولیش لوس بود، حالا از دومیش جالبه میشه. Contextual bandits, yeah, so different types of restaurants, can you take that into account? So the formal way to do that would be contextual bandits. There's some nice initial work by Chawla and Shankar-Raman and Shakotai, and there are many different ways you could models of contextual bandits. They've studied one. There's plenty of space for others. Malicious nodes, this is an interesting problem. What if I recommend something bad to you? Can you recover from that? There's again been some nice initial work on that. But این هم نظرم جالبه، یعنی یه نفر از اینا یا چند از این ایجنت ها یه چیزای بدی بگه تا خراب کنه، اون وقت چی؟ Shakotai and Srikanth, but again there's scope for
maybe improving and extending this work. So with Connor Newton and Henry Reed, we've just started working on a version of this with arms whose rewards are continuous functions on some metric space. And yeah, hope this is still in its very early phase. Other variants of the problem could be best arm identification. There's actually a huge amount of related work. I don't have the time to do it justice. There's also been nice work on Bayesian versions of this problem by Andrea Goldsmith and Anisha Lalita. I don't know that work well enough, so I didn't want to comment on it. Adversarial bandits, again, that could be an interesting extension, and there's plenty more. But I'm also out of time and I should stop and take questions. خب چون ما زمانمون گذشته من کوئسچناشو دیگه پخش نمی‌کنم. اتفاقا سوالای جالبی می‌پرسن. یکیش همین بود که دکتر علیشایی هم داشت صحبت کردن که اگه خلاصه اگه ما اطلاعات یعنی همه ایجنت ها مثل هم نباشن، یعنی ضرری که میکنن مثلا غذایی که میخورن به نظرشون خیلی فرق کنه، مثلا این مثلا رستوران به نظر این بهتر بیاد، به نظر اون بدتر بیاد، اون وقت چی؟ اون وقت میتونیم بازم یه کاری بکنیم. یعنی مثلا خلاصه منظورم اینه که یه شرایطی که همه مثل هم نیستن ولی حالا هم ضرر یا اطلاعاتشون به درد هم میخوره یه مقداری، یا اینکه چیزشون با هم، یعنی اطلاعاتی که به دست میارن یعنی اطلاعاتی که به دست میارن یه مقدارش مشترکه ولی سودی که میکنه با فرق میکنه اگه یک بازیان یه کار یه آرمو بکشن. حالا ممکنه یه چیزایی ما در مورد این بدونیم، ممکنه در مورد این ندونیم و همه حالت‌های مختلفش هم هست. مثلا فرض کنید که و یه چیزای دیگه هم میگفتن جالبه، میگفتن که اگه شما یه دسته رو بکشین یه اطلاعاتی در مورد بعضی از دسته‌های دیگه به دست بیاری و این اطلاعات رو بتونی منتقل کنی به یه ایجنت دیگه یا نتونی منتقل کنی به ایجنت دیگه. مثلا اون وقت مهم میشه که اون اولش که این دسته ها رو این به طور تصادفی پخش میکرد بین ایجنت های مختلف، اونجا وقت مهم میشه که چجوری پخش کنیم بین ایجنت های مختلف. خب از این مثال هایی برای کارهای آینده تولید کرده بودن که بعدم نبود. بله، گرافایی که اون کانداکتنسشون زیاده گرافای خوبی هست. گرافای اسمال ورد من مطمئن نیستم که یک تعریف دقیقی داشته باشن یا نه، من مطمئن نیستم، من بلد نیستم یعنی، ولی گرافای واقعی اون خاصیت رو دارن معمولا. بله احتمالاً هم منظور شما همونه، چون دیگه نکته اگه هست بفرمایید. من خودم هم نشون بدم علاوه بر این هندیه. آقای هندی نکته‌ای هست؟ خیلی خوب، چی می‌خوایم به این آقای مذهبی؟ اینجا که میگید که آدما با هم فرق دارن، بعد نظراشون با هم فرق نداره، مثلا یعنی یکسان غذای خوبو بخوره میگه خوبه، تمایلی به چیز نداره، یعنی چی؟ یعنی محیط یه محیطه. منظورتون چیه؟ کدوم میگن؟ کدوم یکی از این حرفایی که زدم؟ همین جایی که میگید که اولیش این بود که خب فرقی نمیکنه آدما کجا مثلا غذا بخورن، غذای خوبو بفهمن، خب اعلام میکنه. این یکی که فرمودید به یه طرف تمایل دارن یعنی چی؟ یعنی مثلا فرض کنیم که یه نفر باشه که کبابو بیشتر دوست داشته باشه از آلبالو پلو، ولی وقتی که میخوره میگه آقا این کبابش در بین کبابا این بود نمرش. منظورم اینه که اینجا تو مثل مثالای ما محیط عوض شدن محیط اینجا، یعنی نه اینا همه مدل‌های تصادفی هستند، یعنی محیط ثابته فقط ما نمیشناسیمش. خب این مثال، این خط آخری که اینجا نوشته این که فردی که ارائه میکرد ادورساریال بندیت، یعنی محیط ادورساریال هم میشه همین مسئله رو بررسی کرد. اون وقت
اون تو محیط ادرساریال یعنی اینکه آره میتونن محیط میتونه عوض شه. اون وقت بازم همین سوالا مطرحه. از شما دادم سلامت باشین. امیدوارم که جالب بوده باشه براتون این سمینار و نتایجش و اینکه اصلا ببینین چی کار میکنن الان با توی چه مسائلی رو سعی میکنن حل کنن. اینطوری سنگین بود. آره دیگه ببین سمینارهایی که اینجوری میدن کلا بعد میرفتین سر یه سمینار میشستین خیلی همشو که نمیفهمیدین دیگه. این طبیعیه. یعنی انتظار نداشته باشین مثل کلاس درس همشو بفهمین. اصلا همشو خود طرف هم نمیگه دیگه. بیشتر یه ایده میگیریم که چه خبره. بفرمایید دکتر. دست شما درد نکنه. خواستم تشکر کنم و بگم اصولا ایده خوبی هم هست سخنرانی‌های توی مثلا مرتبط رو دیدن. بچه‌ها هم اگه که چیزی پیدا کردن و پیشنهادی داشتن بگن خوبه. بله هم ببینن خوبه هم بگن خوبه. بله. ما خوشحال میشیم. خیلی ممنون. دستتون در نکنه. خسته نباشین. ممنون. سلامت باشین. از کجا بگردیم خیلی سریع و راحت میتونیم پیدا کنیم. دست شما هم درد نکنه و خسته نباشین. خداحافظ شما.